با سلام از استودیوی مرکزی رادیو زودی برنامه خبری است که مستقیما پیشنهاد شما می شود. نخست نگاهی میاندازیم به سرخط موضوع امروز 15 نوامبر. بالاخره برای ابلاغ جزا میدهند. دوستانی حربی دوشنبه به تحقیق بعضی حالتهای جنجال برانگیز سربازشکار آغاز کرده است. در ایران قیمت بنزین که یکی از ارزانترین ها در جهان به حساب می رود معیارگذاری شد. رانندگان حق دارند ماهی تا 60 لیتر بنزین بگیرند. وضعیت اقتصادی مردم بدتر میشه، بهتر نمیشه که. برای دولت خوب میشه، درآمدش 3 برابر میشه. و روزهای فرنگی ازبکستان در تاجیکستان پایان یافت. هنرمندان تاجیک میگویند راه آنها به کشور همسایه باز است. من سفرهای زیاد داریم در ازبکستان با کارهای خودم منقطع میرویم، با کارهای ایجادی که با کلیپ ها و با سرود. دوستانی نظامی تاجیکستان به تحقیق مرگ یک سربازی آغاز کرده است که بعد 18 روز خدمت هلاک شده است. جاویدان امیرخانов از نویه فرخار روز 15 اکتبر برای خدمت به یک واحد نظامی به نویه لخش فرستاده شد. او شب 11 نوامبر در شفاخانه استقلال وفات کرد. خویشاوندانش ادعا دارند که سرباز بر اثر لطوکوبی افسری هلاک شده است. در دوستانی منطقه رشت به رادیو زودی گفتند سببهای مرگ سربازی 22 ساله حالا معلوم نیست و تمام شکایت ها را میسنجند. رسانه‌ای شدن خبرهای مربوط به مرگ همکنون نوسکران در شب و روزی است که موسم دعوت تیر ماهی به خدمت پایان نیافته است. نقشه دعوت هنوز پر نشده است و نشر بیش از پیشین نوارهای بازوری و دغلانه و غیر قانونی جلب کردن جوانان در شبکه‌های اجتماعی بحث و اطراف این موضوع را داغ کرده است. مقامات همانا جای داشتن ابله و یا خود سربازشکار را رد میکنند. در همین حال دوستانی حربی دوشنبه به تحقیق ابله شدن 3 خبرنگار یک نشریه پرداخته است. جزئیات در گزارش زرانگیز نوروزشو و شهلوی عبدالله. دادستانی حربی شهر دوشنبه به تحقیق حادثه ابله چند جوان در پایتخت شروع کرده است. این 3 دانشجو خبرنگاران هفته‌نامه تاجیکستان هستند که روز 23 اکتبر سال روان اجباراً به کمیسریت حربی ناحیه سینا برده شدند. یکی از آنها صبح در راه به درس در خیابان از جانب کارمندان پلیس و 2 نفر دیگر هم هنگام تهیه گزارش از جریان ابله بازداشت شدند. آدمایی که بیم که اگان جنایتکارا باری بار قدم بردن ما راست درمی هم مرسدس آوردن راست هم و کمیسریت حربی نویه سینا و آنجا زره تلفن مرد که اگان کسگون که ستودنس که ما بیارد دست ما. جوانان بعد چند ساعت از کمیسریت حربی آزاد شده با نشر عکس و مطلب در شبکه‌های اجتماعی از جریان ابله خود قصه کردند. پس از 3 هفته این حادثه دانشجویان به دادستانی دعوت شده درباره غیر قانونی جلب شدن خود از جانب کارمندان پلیس و نمایندگان کمیسریت حربی بیانات دادند. وقتی که ما خواستیم که یک رپورتاج تیار نماییم ما رو چخیل به زوری در آوردن قریب کامرا رو میشکستن مقصد همین حالت ها رو یعنی چخیل سخن میگفتن دغل گفتاری میکردن حقارت میکردن همین رو یعنی چیزی که شد ما نوشتیم. در دادستانی حربی شهر دوشنبه به رادیوی آزادی گفتند آنها هر حالت ابله جوانان را در علاهیدگی تحقیق خواهند کرد. هر یک آدم فرض میکنیم نسبتش میبینیم که چی قانون وارد کنیم روا دیدگی یعنی کارمندان کمیسریت حربی که این دیگر مقامات ما هم نسبت هم چورا میبینیم یکان حالتش بین نظارت به سنجش موندگی نیست. دانشجویان و خبرنگاران جوان میگویند همراهی آنها در یک روز حدودی 20 نفر دیگر هم اجباراً به کمیسریت حربی ناحیه سینا آورده شده بودند که اکثریت دانشجو بودند. واکنش دادستانی به حالتهای اجباراً جلب شدن جوانان به خدمت در حالی است که حامیان حقوق و ساکنان کشور از موارد بی سابقه زیادی ابله جوانان در موسم نوبتی دعوت شکایت میکنند. قریب هر روز در رسانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی از یک یا چند حالت ابله و یا لطوکوب شدن جوانان برای سرکشی از خدمت نشر می‌شود. ابله کردن در کوچه‌ها بگیم تمام پرینسیپ‌های حقوقی انسان ویران کرده این یک نمود جنایت هم هست میشود. شکایت‌ها از جلب اجباری جوانان به ارتش در حال صدا می‌دهند که به اطلاع وزارت دفاع نقشه دعوت جوانان به ارتش بیش از 90% اجرا شده است.
رو میاریم با موضوع دیگر. بیش از 200 نفر شهروندان در تاجیکستان میگویند شرکت نوری رحمان آنها را فریب داد و پولهایی که شرکت برای ساختمان خانه از آنها گرفته بود برگردانیده نمیتوانند. شرکت نوری رحمان برای ساختمان چند بینای بسیار روشانه در کوچه مینت شهر دوشنبه کنار بازار مهرگان هنوز سال 2016 اجازه ساختمان به دست آورده است. قرار بود تا سال 2019 خانه ها به مشتریان سپریده شود، اما حالا در این سراغ بجز از یک بینای نیمه ساخت دوشانه چیزی نیست و مشتریان در اضطراب در این مقامات رو میکوبند. همکارم عبدالله شورف به آموزش این موضوع مشغول بود و حالا با ما در استودیو قرار دارد. عبدالله سلام و نخست بگو آیا شکایت مردم به نظر گرفته شد یا نه؟ بله شهلا، دادستان کل تاجیکستان پس از عرض مشتریان شرکت نوری رحمان تفتیش فعالیت آن را آغاز کرده است. تفتیش دادستانی در پی مراجعت مشتریان آغاز شد که ادعا دارند شرکت نوری رحمان 2 سال پیش با وعده ساختمان خانه از هر یک از آنها از 15 تا 25 هزار دلاری گرفته نه خانه ساخته و نه پول آنها را باز نگردانده است. نوری رحمان شرکت حسین سعیدوف پسر سعید عبدالله نوری رهبر سابق اتحاد نیروهای مخالفین تاجیک و پایه‌گذار حزب حالا در تاجیکستان ممنوع نهضت اسلامی است. شرکت او با تجارت بنیاد منزل مشغول است. در قسمت‌های دیگری از پایتخت از جمله منطقه 7 کیلومتر و ناحیه شاه منصور این شرکت چند بینای بلند آشیانه ساخته است. خب عبدالله، مقامات و خود مالک شرکت حسین سعیدوف در این باره چی میگویند؟ شالا گفتگوی ما ثابت کرد که حسین سعیدوف عین زمان در آلمان قرار دارد، اما با درخواست‌های رادیو آزادی جهت شرح این قضیه تا زمانی نشر این مطلب نخواست پاسخ بگوید. و خب پس سرنوشت مردم خانه‌خوار و یا به اصطلاح سرمایه‌گذاران این طرح چی می‌شود؟ در حکومت شهر دوشنبه گفتند از این قضیه خبر دارند و حالا شرکت دیگری ساختمانی مسئولیت بنیاد این بنا را بر دوش گرفته است و خانه‌های ساکنان را ساخته می‌دهد. همصحبتان ما در حکومت دوشنبه گفتند این شرکت خانه‌های مردم را ساخته می‌دهد، یگان کس ضرر نخواهد دید. اما ساکنان میگویند از آنی که مسئولیت ساختمان بنا بر دوش شرکت دیگر داده شده است خبر دارند، ولی تقدیر پول‌های به شرکت نوری رحمان داده آنها را خیلی نگران ساخته است، چون این شرکت خانه را سازد هم باز برای خانه‌اش پول علاوگی طلب میکنند. سپاس عبدالله برای صحبت. لازم به یادآوری است که در گذشته هم بحث‌های شرکت‌های ساختمانی و مشتریان در تاجیکستان بوده است و مثل شرکت ساختمانی ماوراءالنهر که مشتریانش با وجود پرداختن پول به خانه ماندند و حتی در نزد دادستانی هم تظاهرات کرده بودند. شما برنامه خبری رادیو آزادی را تماشا دارید. سر از امروز یک راننده ماشین خصوصی در ایران حق دارد هر 1 لیتر بنزین را با نرخ ارزان یعنی بر عوض 9 سنت بخرد. اما اگر او در یک ماه بیش از 60 لیتر مواد سوخت را استفاده کرد، پس برای او بنزین را با نرخ 3 برابر گرانتر می‌فروشند. سبب معیارگذاری را از طویری سفر می‌شنویم. با افزایش تاثیر تحریمات آمریکا بر ضد ایران در این کشور در فروش بنزین محدودیت جاری کردند. شرکت ملی توزیع محصولات نفتی ایران روز 14 نوامبر گفت که هر یک راننده ماشین خصوصی حق دارد در یک ماه 60 لیتر بنزین بگیرد. اگر از این بیشتر بخواهد باید برای هر لیتر نه 9 سنت بلکه تقریبا 13 سنت بپردازد. قیمت بنزین برای تاکسی ها و ماشین های یاری تعجیلی نیز تقریبا 13 سنتی می شود، ولی آنها حق دارند تا 500 لیتر بنزین بگیرند. ساکنان تهران می گویند چون این محدودیت و نرخ گذاری زندگی مشکل مردم ایران را مشکل تر می کند. وضعیت بدتر میشه برای مردم. شما حسابش کن بنزین لیتری 1000 تومان شده 3000 تومان. قطعاً همه چی، مواد غذایی، کلا همه چی گرونتر میشه دیگه. وضعیت اقتصادی مردم بدتر میشه، بهتر نمیشه که. برای دولت خوب میشه، درآمدش 3 برابر میشه از بنزین. به نظر من چون که خودمون تولید کننده بنزین و سوختیم، به نظر من واسه درآمد کشور مفید هست، ولی فقط تنها ضرری که میتونه وارد کنه به خود ملته و مردم و مصرف کننده بنزین. در ایران قیمت بنزین یکی از ارزان ترین ها در جهان به حساب می رود، چون حکومت برای فروش آن یارانه و یا کمک پولی می پردازد. این کشور صاحب ذخیره های عظیم نفت و گاز است، ولی به سبب تحریمات بین المللی نمی تواند استخراج و کارکرد آن را زیاد کند. تأسیسات کارکرد نفت هم کهنه شدند و به سبب تحریمات ایران نمی تواند برای نوسازی آنها تجهیزات خارجی بخرد.
محدودیت در فروش بنزین در زمان محمود احمدی نژاد رئیس جمهوری سابق در سال 2007 سبب خشم مردم ایران شد و در آن سال ازدحام‌های خشمگین چند نقطه بنزین فروشی را آتش زدند. این محدودیت را سال 2015 از بین برداشتند. بعد از آن که امریکا از سازش اتمی با ایران خارج شد و دیگر باره به ضد جمهوری اسلامی تحریمات اعمال کرد، بسیاری از ایرانی‌ها می‌گفتند ممکن است محدودیت در فروش بنزین برگردد. برنامه را ادامه میدیم. نمایندگان و هنرمندان توجیک سال آینده برای شرکت در روزهای فرهنگی توجیکستان به ازبکستان میروند. در این باره مقامات این دو کشور شریک استراتژی در مراسم انجام روزهای فرهنگی ازبکستان در توجیکستان شام گذشته خبر دادند. روزهای فرهنگی ازبکستان در ناحیه دنقره آغاز یافته، دیروز با برگزار کردن برنامه شام دوستی در دوشنبه به پایان رسید. امردین اولیموف در این باره به ما و شما گزارش می‌دهد. در مراسم ختم روزهای فرهنگ ازبکستان در تاجیکستان بیشتر از قوی شدن روابط دوستانه میان این دو کشور از جمله در بخش فرهنگ و هنر توصیف شد. به قول مسئولان وزارت فرهنگ تاجیکستان، برگزاری مراسم و نشست‌های فرهنگی جمهوری ازبکستان را ساکنان تاجیکستان گرم استقبال کردند. طی این چند روز به شرافت استعداد نادر و هنر والای فرستادگان این کشور دوست و برادر به عید پرشکوه تنتنه دوستی و رفاقت، سرود و رقص و پدیده گوارای فرهنگی مبدل گردیدند. دلیل نزدیکشوی به سابقه فرهنگی میان تاجیکستان و ازبکستان را که سابقه تاریخی دارد، سفیر ازبکستان در تاجیکستان برگزاری همه‌ساله روزهای فرهنگی عنوان کرد. با قول او، تاجیکستان روزهای فرهنگی خود را با دیگر کشورها در 2 سال یک دفعه برگزار می‌کند. ولی میان ازبکستان و تاجیکستان روزهای فرهنگی همه‌ساله برگزار کرده می شود. این یک بار دیگر ثابت می کند که تاجیکان و ازبک ها فرهنگی مشترک دارند. هنرمندان تاجیک میگویند نمایش‌هایی که فرهنگیان ازبک در تاجیکستان با خود آوردند خیلی گرم و صمیمی و برای مردمی تاجیک آشنا است. دولتمند خال هنرمند معروف تاجیک میگوید اون تنها در مراسم‌های فرهنگی با ازبکستان سفر میکند. همچنین با معرکه و مراسم‌های خانوادگی ساکنان این کشور دعوت می شود. پیوند فرهنگی دو کشور اصلا در آن است که موسیقی یک لحن دارد، یک مجرایت دارند، یعنی مجرایت گفتن گپ است. خب سازهای موسیقی هم قریب بسیارش مانند هستند با هم دیگر، یک ساز موسیقی هم. زلفیه اوزاقова رهبر گروه رقصی تاشکند زیبولاری از سفرش به تاجیکستان زیاد خوشحال بود و گفت که بی‌صبرانه دیدار با زیبا امینزاده رهبر دسته رقصی زیبا را انتظار است. وی گفت از لحاظ کسبی آنها می توانند با هم دیگر همکاری کرده رقص‌های نوی را ایجاد کنند. Проекты могут быть танцевальные, почему? طرح‌های مشترک می‌تواند رقصی باشد با اشتراک هیئت دو دسته رقصی تاشکند زیبولاری و زیبا. ما خوب می‌دانیم که زیبا امینزاده آموزشگاه خریوگرافی تاشکند را ختم کرده است. پس دسته هنری زیبا به شهر تاشکند پیوندی دارد. Зебо тоже уходит, получается, в город Ташкент. نیگینا امانقلو و آوازخوان مشهور تاجیک در این برنامه هنری سرودی تازه را اجرا کرد و سزاوار کفکوبی‌های تماشابینان شد. وی گفت که در 2 سال اخیر با ازبکستان برای اجرای برنامه‌های هنری زیاد سفر می‌کند. من سفرهای زیاد داریم در ازبکستان. با کارهای خودم منقطع می‌رویم، با کارهای ایجادی، با کلیپ‌ها، با سرودها می‌رویم. پس از سر قدرت آمدن شوکت میرزیویف در ازبکستان روابط مشترک با تاجیکستان در حال گسترش است. قبلا در زمان اسلام کریموف رئیس جمهوری سابق ازبکستان برگزاری چنین مراسم‌های فرهنگی مشترک خیلی نادر بود. در مراسم روزهای فرهنگی ازبکستان در تاجیکستان حدود 60 نفر هنرمندان ازبک شرکت و هنرنمایی کردند. و بینندگان عزیز 15 دقیقه که در اختیار داشتیم به پایان میرسد. تا نشر صحبت و برنامه‌های نو در هفته آینده شما میتوانید از وبسایت رادیو آزادی با خبرهای تازه تاجیکستان و جهان آشنا شوید. کانال ما در یوتیوب با نام آزادی ویدیو هم هست و نوار گزارش‌های جالب در آنجا البته گذاشته میشوند. و اگر میل داشتید از صفحه‌های ما میتوانید در شبکه‌های اجتماعی نیز استفاده برید. برای شما بینندگان عزیز در 2 روز آینده استراحتی با فراغت می‌خواهیم. تا ملاقات نوبتی، خدا نگهداری هر یک شما باشید.